گفتم که روشن از قمر، گفتا که رخسار من است. گفتم که شیری از شکر، گفتا که گفتار من است. گفتم طریق عاشقان، گفتا وفاداری بود. گفتم مکن جور و جفا، گفتا که این کار من است. گفتم که مرگ عاشقان، گفتا که درد ہجر من. گفتم علاج زندگی، گفتا کہ دیدار من است. گفتم علاج زندگی، گفتا کہ دیدار من است. گفتم بہاری یا خزاں، گفتا کہ رشک حسن من. گفتم خجالت کب کرا، گفتا کہ رفتار من است. گفتم کہ حوری یا پری، گفتم کہ حور یا پری، گفتا کہ من شاہ جہاں. گفتم کہ خسرو ناتواں، گفتا پرستار من است.